سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت همه شما بینندگان عزیز، هموطنان گرامی خودم در ایران و هر کجای این کره خاکی که هستین. و امروز شنبه با قسمت دیگری از سری برنامه‌های گفتمان در خدمت شما عزیزان هستم. امیدوارم این قسمت از برنامه مورد توجه و رضایت شما عزیزان قرار بگیره. وضعیت در خاورمیانه همچنان در یک حالت مبهم و بنبستی قرار داره. بعد از جنگ 40 روزه‌ای که بین جمهوری اسلامی از یک طرف آمریکا و اسرائیل از طرف دیگه اتفاق افتاد و توافق آتش‌بسی که بین جمهوری اسلامی و آمریکا منعقد شد، همچنان این توافق آتش‌بس ادامه دارد و همچنان دو طرف مدعی هستند با میانجیگری برخی از کشورها مثل پاکستان، قطر، ترکیه و برخی کشورهای دیگه یا شاید حتی مصر به دنبال این هستند که بتونن به یک تفاهم نامه‌ای دست پیدا بکنن که بعد از این تفاهم نامه بتونن جنگ رو برای 30 یا 60 روز دیگه متوقف کنن و بعد وارد مذاکراتی بشن که در این مذاکرات در رابطه با مسائل جدی‌تر مثل مسائل هسته‌ای، تحریم‌ها و برخی مسائل دیگه صحبت بکنن و احیانا در صورت امکان به یک توافقی برسن. اما در حین این آتش‌بس درگیری‌های هم در جریان هست. در چند روز گذشته زد و خوردهایی و تبادل موشک و پهپادهای اتفاق افتاده. آمریکا به برخی از نقاط ایران مثل جزیره قشم، بندرعباس و برخی نقاط دیگه حملات موشکی انجام داده و ادعاش بر این بوده که این حملات برای دفاع از خود در برابر تهاجم جمهوری اسلامی بوده و از اون طرف جمهوری اسلامی هم پهپادها و موشک‌هایی به کویت و عمان و بحرین و برخی کشورهای دیگه ظاهراً پرتاب کرده که مجموع این مسائل در چند روز گذشته حدس و گمان‌هایی رو مطرح کرد مبنی بر اینکه ممکن است جنگ مجدداً ادامه پیدا بکنه. اما دو طرف همچنان ادعا میکنن که این آتش‌بس برقرار هست و این زد و خوردها باعث نقض آتش‌بس نشده. گمانه‌زنی‌ها خیلی متفاوت هست. برخی میگن که آمریکا و جمهوری اسلامی به دلیل مشکلات و حواشی که این مسئله جنگ و شرایط پیرامونی اون داشته به دنبال یک آتش‌بس، به دنبال یک تفاهم نامه و یک توافق هستند که بتوانند این جنگ رو به شکل پایدار به پایان برسانند. و از طرف دیگه برخی میگن موانع و دستاندازهای جدی وجود داره در رابطه با رسیدن به یک تفاهم و توافق بین آمریکا و ایران که این دستاندازها، این چالش‌ها به احتمال زیاد بعید به نظر میرسه بر اساس اینها که این توافق و این تفاهم به یک نتیجه جدی و پایدار برسه. امروز قرار هست بیشتر صحبت کنیم، ببینیم حال و هوای منطقه به چه شکل است. آیا باید منتظر یک تفاهم نامه و بعد توافق با بین جمهوری اسلامی و آمریکا باشیم یا نه، با توجه به بازیگران دیگری که نقش دارن در این مسئله مثل اسرائیل و کشورهای منطقه رسیدن به یک توافق با شروط و در واقع ادعاهایی که آقای ترامپ و دولت آمریکا خصوصا مطرح میکنن مسئله دست نیافتنی هست و دیر یا زود ما باید منتظر باشیم که یک تنش دیگر و تا جنگ دیگری در منطقه آغاز بشه. همراه من هستن در این قسمت از برنامه گفتمان سرکار خانم لیلا مروتی، تحلیلگر سیاسی که قبول زحمت کردن در این برنامه مشارکت دارن. خانم مروتی سلام عرض میکنم خدمت شما و بسیار سپاسگزارم از اینکه دعوت برنامه گفتمان رو پذیرفتین. سوال اول خانم مروتی، آیا این آمریکا و جمهوری اسلامی یک تفاهم نامه رو امضا میکنن یا باید منتظر یک جنگ جدیدی باشیم؟ درود بر شما و بینندگان گرامی شما. آقای نخل احمدی، سوال خیلی سختیه، چون من فکر میکنم در چنین شرایطی حتی رهبران خود جمهوری اسلامی هم اونها با قاطعیت نمیتونن به این سوال پاسخ بدن که در نهایت این همه رد و بدل پیام و مذاکره و کشورهای میانجی و به قول معروف زد و خورد در بین آتش‌بس، در عین حال اونهایی که مخالف در واقع تدوین این تفاهم نامه هستن، اونهایی که خیلی مشتاق این تدوین این تفاهم نامه هستن، یعنی مجموعه متعارض از درخواست‌ها، از انتظاراتی که پاسخ داده نشده و خیلی احتمالاً سخته که به راحتی پاسخ داده بشه از سوی طرفین. بتوانیم بگیم که حتما این تفاهم نامه
تدوین خواهد شد یا لزوما وارد جنگی خواهیم شد و جنگی احتمالاً حالا مؤثرتر از دو جنگ قبلی اتفاق بیفته. حقیقتا پاسخ به این سوال سخته، چون عناصر و به اصطلاح معیارها و مختصات خاصی وجود داره که هر گونه برآورد مطلق را به نظر من میتونه زیر سوال ببره. ولی با توجه به چیزی که فعلا هست و چیزی که میتوانیم به هر حال تحلیل کنیم، ظاهرا تمایل هر دو طرف، هم طرف ایرانی هم دولت آمریکا، برای تدوین این تفاهم نامه وجود داره، علیرغم اینکه شرایط واگرایی و اینکه اینها از هم دیگر خیلی دور باشن و فعلا تا به حال نتونستن منافع مشترکی برای پایان دادن به جنگ پیدا کنن. علیرغم این باز دو طرف سعی میکنن که تنش ها رو به حداقل برسانن، کما اینکه این چیزی که امروز اتفاق افتاد یا که چند روز گذشته اتفاق افتاده نشون میده که اینها علیرغم اینکه خب درگیر این تنش ها هستن، باز میخوان این تنش ها رو هم کنترل کنن. انگار نوعی کنترل تنش در دو طرف وجود داره که امکان از سرگیری جنگ و در چنین موقعیتی تا حدی کمرنگ کرده، نمیگم از بین برده، ولی تا حدی کمرنگش کرده. یعنی در عمل دیپلماسی و میدان هر دو فعالیت دارن. بسیار سپاسگزارم خانم مروتی. من یک تحلیل خواندم که گفته بود در کناری که به شما به درستی فرمودین که دو طرف هم نیاز شو دارم هم اراده این که حالا جنگ رو تمام بکنن، اما یکی از چالش ها رو گفته بود، در این تحلیل نوشته بود که چون دو طرف از موضع برنده یا پیروز وارد این مذاکرات میشن، برحال میبینیم دیگه، هم آقای ترامپ خودشو پیروز این درگیری میدونه، هم جمهوری اسلامی خودشو پیروز مطلق میدونه جمهوری اسلامی، به خاطر همین دست یافتن به یک مخرج مشترک و در واقع یک تفاهم بسیار سخت شده. چقدر شما این مسئله رو در واقع جدی میدونین یا مهم میدونین، این موضعی که دو طرف واردش شدن؟ چون مثلا شما فرض کن در رابطه با وضعیت الان حزب الله و اسرائیل، جمهوری اسلامی خب بعد از این اتفاقات بود که الان میبینیم یک مقدار پافشاری رو مسئله حزب الله بیشتر شده که باید این جنگ در واقع در تمام جبهه‌ها متوقف بشه و برخی میگن اگر در واقع جمهوری اسلامی با این موضع پیروزی وارد نمیشد، ممکن بود بتونه چشم‌پوشی بکنه از مسئله حزب الله. خب ببینید، یک مسئله خیلی مهمه، اونم اینه که دو طرف هر دوتاشون در ادعا، در تبلیغات، در به اصطلاح کلیگویی، هر دوتاشون ادعاشون سر جای خودش هستن. جمهوری اسلامی، نیروهای سپاهی و مهمترین شخصیت‌هایی که فعلا در مذاکرات دیده میشن یا در به اصطلاح در افکار عمومی، جلوی افکار عمومی ظاهر میشن، و از اون طرف هم شخص ترامپ هم دقیقاً ما چنین تبلیغاتی رو از طرف اون میبینیم. این که فعلا به نظر من خیلی خیلی زوده که بگیم تا به این مرحله کدوم برنده میدان بودن، علیرغم اینکه خب در جمهوری اسلامی ما دیدیم که رهبران اصلیش، رهبران مهمش، خود خامنه‌ای کشته شدن و این خب ضربه اصلی به خود پیکره جمهوری اسلامی وارد کرد، ولی جمهوری اسلامی رو زخمی کرد، ولی عملاً باعث سقوط شدن جمهوری اسلامی نشد. کما اینکه خب ترامپ هم صحبت‌های متناقضی کرد از اینکه آیا هدف اولی و اصلیشون این بوده که جمهوری اسلامی رو ساقط کنن یا فقط زخمی کنن و به عبارتی خیلی تضعیفش کنن. ولی خب از طرف دیگر می‌بینیم که دولت آقای ترامپ هم درگیر مشکلات خاصی در درون جامعه آمریکا هست. همون مخالفتی که از سوی برخی از اعضای جنبش ماگا اتفاق افتاده و مهمتر از همه الان اون رأی مخالفی که ارائه دادن برای اینکه دیگه نمیخوان جنگی تداوم پیدا کنه با جمهوری اسلامی، و خب برخی از جمهوری خواهان از جمله 4 تن از نمایندگان جمهوری خواه خب با این یعنی مخالف ترامپ بودن برای ادامه جنگ، خودش نشون میده که در درون خود آمریکا هم به هر حال ملاحظاتی وجود داره و ترامپ هم نمیتونه اونو نادیده بگیره. ولی مسئله اصلی اینه که در طرف مقابل هم جمهوری اسلامی علیرغم تمام اون تبلیغاتی که داشته به شدت با مشکلات اصلی و مخصوصا اقتصادی مواجه شده. حالا مسئله مشروعیتش که دیگه اساساً
به نظرم جای بس نداره. میدونیم که مشروعیتش واقعا دچار تردید شده حتی بین طرفداران مهمش و مخصوصا بخشی از اون نیروهایی که به قول معروف نیروهای خیلی رادیکال بودن. حالا خیلی از اونها صحبت از این میکنن که چرا باید در چنین موقعیتی صلح داشته باشیم. آیا صدای من هست آقای نخل احمدی؟ بله بله خانم. فکر کردم که تصویرم فریز شده. خب این خودش نوعی مشکل رو برای جمهوری اسلامی درست کرده. در عین حال هم جمهوری اسلامی متوجه این قضیه هست که نمیتونه خیلی ادامه بده این روند رو، یعنی نمیتونه مدام با پیش کشیدن برخی شروط یا مسائل جدید ترامپ رو راضی نگه داره. میدونه که ترامپ در نهایت ممکنه که دیگه تحمل کش دادن مذاکرات و به نتیجه نرسیدن رو نداشته باشه و دست به اقدامی بزنه که فعلا برای جمهوری اسلامی خیلی قابل پیش بینی نیست. این ترسی که در درون جمهوری اسلامی وجود داره و بر همین اساسه که خب در بین برخی از طرفین مذاکره کننده یا اون طرفینی که در داخل حکومت معتقد به این هستن که باید در نهایت با آمریکا ما مذاکره کنیم، به تدوین این تفاهم نامه بپردازیم، بین اونها همین ترس وجود داره که هر چه زودتر به نتیجه برسیم در بین برخی از اونها. ولی در عین حال هم میبینیم که عملا شرایط هم تا حدی تغییر پیدا کرده. یعنی بجز جمهوری اسلامی و دولت آمریکا ما فاکتورهای دیگری مثلا مسئله حزب الله لبنان رو میبینیم، مسئله دولت لبنان و اون تنشایی که اخیراً بین جمهوری اسلامی و لبنان شکل گرفته و اون تنشای حتی لفظی که شکل گرفته نشون میده که به راحتی دو اکتر دیگر، یعنی چه اسرائیل چه حزب الله لبنان و حتی در یک مقیاس دیگر دولت لبنان رو، یا بهتر بگم سه اکتر رو نباید نادیده بگیریم که اینها هم در این تحولات نقش دارن و میتونن معادله به اصطلاح تدوین تفاهم نامه رو به هم بزنن. این هم یکی از اون چیزایی که میتوان در موردش صحبت کرد. بسیار سپاسگزارم. من فکر میکنم دوستان اتاق فرمان ظاهراً برای تصویر خانم مروتی اشکال پیش آمده. اگه به من بگن که مشکل بله ظاهراً یک مشکل فنی خوردیم. عذرخواهی میکنم از شما تا دوستان در اتاق فرمان مشکل رو برطرف بکنن. بله خانم مروتی هم به درستی در ابتدای برنامه گفتن که شرایط بسیار سختی هست. همون کلمه بنبست شاید خیلی حرفه یا ادعای بیراهی نباشه، با توجه به اینکه دو طرف علیرغم اینکه تونستن ضربه‌هایی به هم دیگه بزنن و شرایط در واقع تنگناهایی برای هم به وجود بیارن، اما در عین حال الان هر دو طرف معذوریت‌هایی هم دارن که این معذوریت‌ها در وضعیت کنونی اونها رو باز می‌داره از اینکه یک جنگ مجدد رو شروع بکنن. ظاهراً مشکل فنی ما برطرف شد. خانم مروتی امیدوارم صدای من رو داشته باشین. بله بسیار سپاسگزارم. خانم مروتی، من یک مصاحبه رو از خانم کاندیلزا رایس وزیر امور خارجه بوش پدر دیروز و پریروز بود خواندم. در اونجا ایشون توصیه کرده بود که اولا برگ جنگ رو نباید از روی میز برداشت، اما تاکید دیگری که داشت ایشون این بود که مسئله اقتصادی، یعنی فشار اقتصادی که احتمالاً منظورش همین محاصره دریایی و تحریم ها و اینها، گفته بود این در واقع بعد از جنگ موثرترین عاملی هست که دولت آقای ترامپ نباید به هیچ عنوان هیچ نرمشی در این باره نشون بده. از طرف آقای ترامپ هم بارها تاکید کرده هیچ گونه پولی دست جمهوری اسلامی نخواهد رسید قبل از اینکه یک تفاهم نامه رو امضا بکنه. حتی یک بار هم من دیدم که آقای ترامپ گفته بود که این رو موکول کرده بود به توافق. بعد از توافق گفته بود که اگه قرار پول‌های بلوکه شده به ایران برسه یا تحریم‌ها برداشته بشه یا این محاصره برداشته بشه، این رو موکول کرد به اون زمان. حالا علی الحال آیا به نظر شما جمهوری اسلامی اونقدر برگ داره که اگر آمریکا بخواد
این مسیر فشار اقتصادی رو ادامه بده، یعنی هیچ گونه امکانی برای فروش نفت نده، پولاشو بر نگردونه، تحریم های نفت رو در واقع بر نداره. جمهوری اسلامی اونقدر برداره که بخواد دوام بیاره و این وضعیت بلا تکلیف رو ادامه بده، یا از یک جایی به بعد کوتاه بیاد و مجبور هست که تن بده به این ماجرا. جمهوری اسلامی به قول شما برگ مهم در دستش داشت و واقعا نمیدونیم این برگ‌ها رو تا که میتونه داشته باشه. یکی مسئله تنگه هرمز بود و یکی هم مسئله اون چند صد کیلو 400 کیلو اورانیوم غنی شده ای که به هر حال مشخص نیست که چه بر سر اون اومد. این دو تا برگه مهم هستن در جمهوری اسلامی و معلومه که خب برای جمهوری اسلامی مسئله اهمیت داره، ولی تا چه اندازه، تا کی و به چه مقیاسی میتونه روی اینها حساب کنه. البته چند مسئله دیگر هم بود، که مسئله نیابتی هاش بود جمهوری اسلامی و دیگری مسئله به اصطلاح موشک هایی که به هر حال حداقل میتونه به کشورهای همسایه بفرسته و ادعای این هم هست که ممکنه بخشی از این موشک ها تا بخشی از کشورهای اروپایی بفرسته به عنوان بخشی از مسئله بازدارندگیش. اینها برگ‌هایی هستن که در دست جمهوری اسلامی هستن، ولی این که تا چه اندازه بتواند از این برگ‌ها استفاده کنه در زمان مناسب، در مکان مناسب، در موقعیتی که منجر به امتیاز بیشتر جمهوری اسلامی بشه، در اینجا باید واقعا در موردشون بحث کرد. اینکه به عنوان نمونه خب چالش موشک‌ها اگر برای آمریکا خطری نداشته ولی برای اروپا خطر داشته، برای اسرائیل که دیگه موجودیتش رو زیر سوال میبرن، یک خطر موجودیتی واقعیه که اسرائیل نمیتونه اونو نادیده بگیره. الان دیگه کشورهای عربی همسایه هم نمیتونن اونو نادیده بگیرن. به عنوان برگه برنده‌ای که در دست جمهوری اسلامی بوده، ولی خود این برگه برنده هم باز تبدیل به، یعنی اون طرف قضیه هم هست، تبدیل به خطر و ریسک بزرگی برای جمهوری اسلامی شده. چون ممکنه الان با حملاتی که جمهوری اسلامی به کشورهای کویت و بحرین داشت، عملاً به اونها میگه که اگر شما با هم دیگه متحد نشید، که شما چون تهدید مشترک، تهدید از سوی جمهوری اسلامی، بنابراین باید پاسخ هم قاعدتاً مشترک باشه. یعنی تهدید جمهوری اسلامی برای همه اونها هم هست و هیچ کدوم از اونها هم به تنهایی قاعدتاً با توجه به مقیاس و مساحت و قدرتی که دارن به تنهایی شاید قادر به پاسخگویی نباشن. اما اگر ائتلافی بین اونها شکل بگیره، حالا نمیگیم در کوتاه مدت، در میان مدت اگر شکل بگیره، قاعدتاً این میتونه این برگ برنده تبدیل به برگ بازنده، برگ خطر برای خود جمهوری اسلامی باشه. یا مسئله در واقع برد اون مشترکایی که در اختیار جمهوری اسلامی هست و مهمتر از همه مسئله برنامه هسته‌ای ایران که الان دیگه فقط میبینیم که هفته آینده اگر اشتباه نکنم قراره که اجلاس شورای حکام تشکیل بشه و صحبت از این هست که به احتمال بسیار زیاد پیشنویس علیه جمهوری اسلامی توسط آمریکا در اختیار اعضای شورای حکام قرار داده بشه که این هم خودش بخشی از معادله رو اساساً به هم میزنه. در این که اینها درگیر مذاکره هستن، باز مسئله برنامه هسته‌ای و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و اقداماتی که برای کارشناسان، مثلا اون چیزی که آقای گروسی مطرح کرده وجود داره، مجموع اینها چالش‌های دیگری هم فراهم می‌کنن. این برنامه هسته‌ای چون هنوز به اون به اصطلاح به حل و فصل نهایی نرسیده، حتی این برگ برنده هم باز میتونه در جای خودش برای جمهوری اسلامی خطر و تهدیدات اساسی ایجاد کنه. میمونه مسئله تنگه هرمز. خب تنگه هرمز واقعیت رو اگر در نظر بگیریم، بله تنگه هرمز وقتی که مسدود شد مشکلات زیادی برای اقتصاد جهانی درست کرد. این یک واقعیتی. حتی دیگه دیدیم در کشوری مانند آمریکا الان دیگه خود سناتورهای آمریکایی علنا مطرح میکنه، میگن خب قیمت بنزین بالا رفت، یعنی بخشی از زندگی عادی اونها هم در حال درگیر این مسئله شده. ولی دولت آمریکا، مسئله اینه که دولت آمریکا نمیتونه به عنوان یک ابرقدرت اجازه بده که یک قدرت منطقه‌ای بتواند اون وضعیت رو در دست بگیره، کنترل کنه. یعنی برای آمریکا به عنوان یک دولت قدرتمند، حداقل به خاطر ملاحظاتی که وجود داره، به خاطر اون هژمونی که مدام ازش صحبت میکنن، به خاطر اینکه با دولت‌های مانند چین مخصوصا در رقابت هست، منطقی نیست که یک قدرت منطقه‌ای بتواند در میان مدت یا در طولانی مدت آسیبی اساسی، بنیادین و طولانی و تدریجی برای اقتصاد آمریکا فراهم کنه. یعنی آمریکا مجبوره برای حل این مسئله
اصل اون مسئله رو حل و فصل کنه. یعنی اگر قرار باشه تنگه هرمز به همین شیوه مسدود باقی بمونه و جمهوری اسلامی اراده خودش رو در حال حاکم کنه بر اراده کشورهای مختلف، بر اراده کشورهای همسایه، بر اراده جامعه جهانی، این هم میتونه تبدیل به یک عرفی، تبدیل به عملی بشه که در حقوق بین‌الملل دریاها اساساً میتونه خود حقوق بین‌الملل دریاها رو زیر سوال ببره و از طرف دیگر هژمونی آمریکا رو زیر سوال میبره به عنوان کشوری که خب ادعای برتری نظامی و قدرت اقتصادی رو در سطح جهانی داره و از طرف دیگر این چالش هم میتونه حتی در درون خود آمریکا مسئله ساز باشه. یعنی این در انتخابات بعدی برای دولت در واقع ترامپ مشکل ساز خواهد بود. بنابراین هر کدوم از این فاکتورها در خب خانم مروتی ببخشین خانم مروتی در رابطه همین بله بفرمایید. عرض میکنم این هر کدوم از این فاکتورها که الان مثل برگ برنده در دست جمهوری اسلامی هستن در نهایت میتوانند به عنوان فاکتوری ضد اون فاکتور برنده بودن عمل کنن و خودشون تبدیل به نقطه ضعف جمهوری اسلامی در نهایت بشن. این شاید بگم جواب نهایی رو در این جمله عرض کردم. بله خانم مروتی ممنونم. در رابطه همین مسئله تنگه هرمز، خب خیلی ها کاملا در واقع نظرشون با نظر شما منطبق هست که تنگه هرمز یک برگی هست که زماندار هست، از یک جایی به بعد میتونه برخلاف منافع جمهوری اسلامی استفاده بشه. اما مشخصا چه کاری میشه انجام داد؟ چون مثلا اروپا مدت ها هست میگه ما یک ائتلافی داریم درست میکنیم، اما میگه بعد زمانی که جنگ تمام بشه ما وارد خواهیم شد. یا مثلا فرض کنین کشورهای منطقه گفتن ما اگر ائتلافی تشکیل بشه در رابطه باز کردن تنگه هرمز ما ورود خواهیم کرد. اما عملا کار شاید مؤثری تا الان انجام نداده. اون یک پروژه آزادی بود جمهوری آمریکا شروع کرد که خیلی سریع اون رو متوقف کرد. یعنی چه راهکارهایی، من میدونم در دراز مدت اون شاید امیدوارم اشتباه نکنم، منظور شما این هست که جمهوری اسلامی اگر بتونه الان تنگه رو باز بکنه ولی این رو به عنوان یک اهرم فشار در دستش داشته باشه که هر وقت خواست باج بگیره تنگه هرمز رو ببنده و باج بگیره، این بعد از دست جمهوری اسلامی خارج بشه، از اراده جمهوری اسلامی خارج بشه. اما چه راهکارهایی در این رابطه وجود داره؟ خب ببینید سوال مهمیه این که چه راهکارهایی وجود داره و اینکه جمهوری اسلامی چقدر توانایی و اراده کنترل تنگه هرمز و هر زمان که لازم ببینه داشته باشه و در مقابلش اراده جامعه جهانی، کشورهای همسایه، اونایی که اقتصادشون، سیاستشون و وضعیت ژئوپلیتیکشون به طور واقعی و عینی تحت تاثیر قرار میگیره، این چی خواهد بود؟ یعنی ما با دو اراده، با چند اراده مواجه هستیم. یکی اراده جمهوری اسلامی و دیگر اراده هایی که میخوان این استیلا را از جمهوری اسلامی بگیرن. یک بخشش آقای نقل احمدی خود مشکل برمیگرده به این که تا به امروز اون اراده اساسی و عینی که خودتونم اشاره کردین نشون داده نشده از سوی جامعه جهانی. یعنی اون ائتلافی که میتونست شکل بگیره خیلی به کندی حرکت میکنه، لاف پشتوار حرکت میکنه در مقابل اون تحولاتی که عینی و واقعی در خود تنگه هرمز خیلی خیلی سریع‌تر، یعنی خیلی مشخصه. به محض اینکه تنگه بسته شد خب قیمت انرژی افزایش پیدا کرد و آثاری که در سطح جهانی در کشورهای مختلف گذاشت. یعنی اون باستاب، اون عکس العمل قدرتمند و قوی نبوده. این شاید که از اون نقاط ضعفی بوده که جمهوری اسلامی را به این نتیجه رساند که به قول خودشون تنگه هرمز اهمیتش کمتر از اهمیت برنامه هسته‌ای نیست برای جمهوری اسلامی، مثل یک عنصر بازدارندگی. اما در این حال هم این رو باید در نظر بگیریم که الان فعلا در چنین موقعیتی هرچند خب مسئله ائتلاف جهانی وجود داره، ائتلاف شکل نگرفته، ولی واقعا زمزمه هایی هم هست که در نهایت اینها دست به اقدام بزنن. منظورم از اینها کشورهایی هستن که به طور مستقیم دیگه درگیر مشکل شدن، از کشورهای عربی گرفته که کشوری مانند مصر که همیشه سعی می‌کرد در تحولات منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای خیلی بی‌طرف باشه، یا نقش مثلا
به اصطلاح میانجی داشته باشه. الان دیگه اعتراض مصر هم بلند شده، کمان که قبلا هم باز در همون حملات اولیه باز مصر اعتراض کرده بود به جمهوری اسلامی که برخلاف قوانین بین‌المللی و برخلاف اصول دیپلماتیک به عنوان کشور مسلمان در برابر همسایگانشون عمل میکنه. ولی از طرف دیگر ببینید کشورهای اروپایی هم فعلا چون درگیر مسئله جنگ اوکراین هستن، مشکل اینه که جنگ اوکراین که اتفاق افتاده الان هم خیلی در حاشیه قرار گرفته و مسئله به اصطلاح کمک‌هایی که اونها باید به اوکراین داشته باشن یا اون سپر دفاعی که باید در برابر روسیه داشته باشن، اون چتر دفاعی باعث شده که تا حدی از مسئله خاورمیانه دور بمانن، یعنی نسبت به اون غافلگیر باشن یا این توانایی رو فعلا در تا به امروز از خودشون ندیدن که یک اجماع نظری داشته باشن به نسبت اون تغییرات و اون تهدیداتی که جمهوری اسلامی در منطقه خلیج فارس مشخص در تنگه هرمز داره. بنابراین من فکر میکنم آمریکا تلاشش این بوده، حداقل ترامپ تلاشش این بود که بتواند چون این اجماعی رو تشکیل بده، ولی خب این اجماع فعلا شکل نگرفته و فعلا دولت آمریکا هست که به عنوان به هر حال یک دولت متقابل، یعنی طرف مقابل جمهوری اسلامی قرار گرفته، ولی این به این معنی نخواهد بود که جمهوری اسلامی لزوما موفق خواهد شد. بخشی از اون کمکاری که صورت گرفت، اون نقطه ضعفی که دولت‌های مختلف اروپایی ها داشتن و کشورهای عربی ممکنه در نهایت برعکس جواب بده، یعنی در نهایت اینها مشروع بشن در یک موقعیتی تصمیمی بگیرن که این تصمیم دقیقا تمام اون معادلاتی رو که جمهوری اسلامی برآورد کرده به هم بزنه. به عنوان نمونه عرض می‌کنم شما در نظر بگیرید حالا هرچند کشورهای مانند روسیه و چین وجود دارن قاعدتاً در بحث حق وتو به جمهوری اسلامی کمک کردن، ولی ممکنه در جای اونها هم دیگه در نهایت مجبور بشن که از حق وتو حداقل رأی ممتنع بدن برای موقعیت‌هایی که دیگه موقعیت اقتصادی خودشون دچار مخاطره میشه. یعنی اینجوری نیست که جمهوری اسلامی این اقدامات رو انجام بده و بدون جواب، بدون اثر، بدون نتیجه همه اینها باقی بمونه و در نهایت اون حکم روایی رو داشته باشه. یک خطر وجود داره اگر هم الان بتونن اینا به یک تفاهم برسن با دولت آمریکا که ما به عنوان نمونه مسئله تنگی هرمز حل بشه، ولی اگر نتونن در اون واقعا یک تضمین واقعی داده بشه به جامعه جهانی، چون اگر قرار باشه تفاهم نامه تبدیل به قراردادی بشه، یک معاهده بین‌المللی که اون شرایط خاص حقوقی خودش رو داره، قاعدتا شورای امنیت هم فکر می‌کنم موافق چنین چیزی هست. حداقل باید تضمینی وجود داشته باشه که جمهوری اسلامی بعدها نتونه از این حرب، از این مکانیزم استفاده کنه. ولی اینکه تا چه اندازه آمریکا جمهوری اسلامی رو وادار میکنه، جامعه جهانی جمهوری اسلامی رو وادار میکنه و واقعیت حقوق بین الملل و اون امری که وجود داره جمهوری اسلامی رو وادار میکنه که تضمین‌های لازم رو بده، باید منتظر باشیم ببینیم واقعا چه اتفاقی میفته، چون به قول خودتون مشخص نیست که در نهایت آیا ممکنه این تفاهم نامه واقعا به نتیجه برسه، تدوین بشه یا نه تفاهم نامه فقط در همون مراحل اولیش به قول معروف در هنوز متولد نشده بمیره. این هم یک مسئله اصلیه. سپاسگزارم. خانم مروتی، شما به چین و روسیه اشاره کردین. حالا تحلیل ها خیلی زیاد هست دیگه، خبر فیک هم خیلی زیاد هست در رسانه ها، در فضای مجازی اینها، اما برخی میگن که جمهوری اسلامی در وضعیت کنونی به پشتگرمی چین و روسیه است که اینقدر قداره کشی میکنه و اینقدر با اعتماد به نفس داره در واقع با این مسئله برخورد میکنه. حالا طبیعتا ما نمیتونیم بگیم که یک کشور موضعش چه هست، چون ممکن است موضع کشورها در مقاطع مختلف زمانی تغییر بکنه. در روزهای اول این جنگ خب برخی تحلیل میکردن که احتمالاً روسیه و چین از این که آمریکا در یک حالا بگیم باطلاق مانندی مثل جنگ با ایران گیر کرده استقبال میکنن، حتی ممکنه یک جاهای امکانها و یک سری کمک‌های هم به جمهوری اسلامی کردن. اما به مرور زمان مسئله تنگه هرمز و برخی حواشی دیگه در واقع منافع و موضع اینها رو احتمالاً تغییر میده. مشخصا در مورد چین میخوام صحبت کنم. به نظر شما الان موضع چین چه هست در رابطه با مسئله تنگه هرمز و در رابطه با این وضعیت بلا تکلیفی که هست؟ آیا چین یکی از
در واقع اون مهرهایی هست که به دنبال این هست که این تنش رو افزایش بده، این تنش رو دراز مدت تر بکنه، یا نه به دنبال حل و فصل کردن و خاتمه این مسئله است؟ ببینید، من قبل از چین فقط یک توضیح مختصری هم در مورد خود روسیه بدم. ببینید، درسته دولت‌های چین و روسیه، حالا چین در مقیاس خیلی گسترده تا دیگه رقیب اقتصادی آمریکاست، روسیه نمیتونه همچین ادعایی داشته باشه، ولی حتی خود روسیه هم اگر یعنی نفع در این ببینه که با آمریکا بتوانند در مورد مسئله اوکراین به یک تفاهم نسبی برسن، یعنی چیزی که روسیه رو تا حدی راضی نگه داره و آمریکا رو هم راضی نگه داره و آمریکا بتونه به قول معروف اون اعتراضات کشورهای یا همپیمانان اروپایی خودش رو تا حدی آروم کنه، من فکر می‌کنم روسیه حاضر به این هست که با آمریکا اگر چون امتیازی از سوی آمریکا بگیره برای مسئله اوکراین، تا حد زیادی چشم پوشی کنه از مسئله تنگه هرمز. چون در نهایت ببینید وقتی که این تنگه بسته شد، درسته که الان کشورهای حتی مانند چین هم در کوتاه مدت، نمیگم در طولانی مدت، در کوتاه مدت به دلایل اقتصادی خب اونها هم برخی منافع را به هر حال به جیب خودشون رسوندن، اما این به معنی نیست که در طولانی مدت و در یک نگاه به اصطلاح چشم انداز طولانی مدت حتما سود میبرن. بنابراین حتی اگر بخوایم در مورد چین هم صحبت کنیم، چین الان یکی از اون کشورهایی که بیشتر رابط اقتصادی رو با آمریکا داره، در ارتباط با آمریکا، در ارتباط با اقتصاد جهانی، کاری اساسا به ایدئولوژی های مخالف این دوتا نداریم. مسئله در واقع مسئله اقتصاده و اینکه چقدر برای چینی که اساسا حتی سیاستش هم با اقتصاد به اصطلاح ترکیب شده و اقتصاد محور هست، برای چین خیلی مهمه که بتواند که اون تعادل رو با دولت ایالات متحده حفظ کنه. بنابراین باز شدن تنگه هرمز در طولانی مدت میتونه به سود چین هم باشه، یعنی بستن تنگه هرمز شاید در کوتاه مدت این تصور رو درست کنه که خب چه بهتر، نه چین نه روسیه نمیخوان آمریکا در منطقه خلیج فارس حضور داشته باشه، ولی این بخشی از ماجراست. بخش دیگر ماجرا در واقع آسیب‌های اقتصادی که این کشورها هم میتونن در طولانی مدت ببینن، هرچند الان صحبت از مسیرهای جایگزین هست که بتوانن از طریق کشورهای همسایه، از طریق بنادری مانند عربستان یا عراق بخشی از این مشکل امنیتی ژئوپلیتیک را به هر حال جبران کنن، ولی خب در طولانی مدت آبراهی که به طور مشخص یک آبراه بین‌المللی بوده و محل به اصطلاح استقرار اقتصادی بخشی از اقتصاد جهان مخصوصا در حوزه انرژی نمیتواند در دست یک قدرت منطقه‌ای محصور و به قول معروف مسدود بمونه. بنابراین من فکر میکنم اگر دولت چین ملاحظات اقتصادی خودش رو داره، اگر اونها رو در نظر بگیره و مسئله تایوان رو هم تا حدی در نظر بگیره، من فکر میکنم همچین هم روسیه اینها می توانند در نهایت یک نگاه نسبتاً مثبتی به مسئله باز شدن تنگه هرمز به نسبت آمریکا داشته باشند، یعنی مخالفتی نخواهند داشت. کما اینکه دولت چین، حتی من تا اونجایی که اطلاع دارم که یکی دو روز گذشته سفیرش اعلام کرده که موافق حق ایران هستیم، ولی در این حال هم می‌خوایم که به اصطلاح این تنگه بین‌المللی باز بشه، چون اونها میدونن این تنگه بین‌المللی، یعنی از منظر حقوق بین‌المللی دریاها این تنگه قاعدتاً باید باز بمونه که اون اصل به اصطلاح تجارت دریایی هم اتفاق بیفته و از منظر رئالیسم، از منظر واقعی گرایی، حتی اگر صحبت از حقوق بین‌الملل نکنیم، از منظر واقعی گرایی هم منطقی نیست. باز میگم یک قدرت منطقه‌ای بتواند منافع استراتژیک که اقتصادی و تجاری و مخصوصا که مربوط به انرژی و البته غیر انرژی هم هست و مانند چین، مانند روسیه، مانند ایالات متحده یا کشورهای دیگر رو، منافع اقتصادی اینها رو زیر سوال ببره. یعنی واقع گرایی اینو حکم میکنه که این کشورها اجازه ندن قدرت منطقه‌ای در واقع اونها رو به چالش بکشه. حالا این کشور میتونه مثلا یک کشور دوست باشه مثل ایران برای چین و روسیه، یا یک کشور دشمن باشه برای مثلا آمریکا. اینجا منافع آمریکا، چین و روسیه در یک جایی میتونه گره بخوره و در نهایت اینها در طولانی مدت در نهایت
این اجماع داشته باشن که باید تنگه به وضعیت ما قبل باز کرده، به وضعیت طبیعی قبلی که تنگه به هر حال به صورت طبیعی باز بود و یک آبراه بین‌المللی محسوب میشد، به همون وضعیت باقی بمونه و عوارض به اصطلاح ایجاد شده توسط ایران رو قبول نکنه. ممنونم. خانم مروتی، یک مسئله دیگه هم مطرح شد، اینا همه سناریو هست، در واقع تراوشات ذهنی یک کسانی هست که حالا میان به عنوان تحلیل در رسانه‌ها می‌نویسن. خب بعضی وقتا هم محل تأمل هست. مطرح میکنن برخی که این دراز شدن یا طولانی شدن این مسئله آتش بس یک بخشش برمیگرده به اینکه آمریکا، آقای ترامپ هم چندین بار ابراز تمایل کرده بود حتی در ابتدای جنگ و در اثنای جنگ که اون اتفاقی که در ونزوئلا افتاد در ایران ما رقم بزنیم. برخی میگن که آمریکا در واقع در داخل شکاف‌هایی که در جمهوری اسلامی هست داره کار میکنه که بتونه در میان این شکاف‌ها یا در واقع اختلافاتی که وجود داره بتونه کسی یا گروهی رو بیاره و در واقع به عنوان یک متحد اونها رو در واقع کار بکنه که در دست بالا رو داشته باشن و نهایتاً اونها راحت‌تر با آمریکا کنار بیان و به شکلی آمریکا بتونه یک تفاهم و توافق با آنها داشته باشه و مجموعاً جمهوری اسلامی بیاد در زیر مجموعه سیاست‌های آمریکا و منافع آمریکا عمل بکنه. چقدر بعد از تجربه جنگ 40 روزه و بعد از اون در صحنه سیاسی جمهوری اسلامی، در اون توازن قدرتی که در جمهوری اسلامی هست، همچین مسئله همچنان میتونه محتمل باشه؟ ما باید اینو نادیده نگیریم که برای آمریکا منافعش مهمه. این که چه کسی منافعش رو تأمین میکنه خیلی اهمیت نداره. این که منافعش تأمین بشه در درجه اول و اولویتی. خب اگر بر همین اساس بخوایم قضیه رو بررسی کنیم، اگر همون زمان خامنه‌ای پدر هم به قول معروف با ایالات متحده کنار می اومد و منافع آمریکا تامین میشد، به نظرم شاید کار نه به جنگ کشیده میشد، نه به کشته شدن خامنه‌ای، نه به وضعیتی که الان در اون هستی. منظورم اینه که برای آمریکا منافع در اولویت، نه افراد. حالا چه کسانی میتونن اون منافع رو تامین کنن؟ خب این هم باز در ملاحظات سیاسی آمریکا اهمیت پیدا میکنه. اگر اونها دیدیم وقتی دیدن که خب اون بخش اولیه و مهم حکومت اون منافع رو تامین نمیکنن، مرحله به مرحله به هر حال بخشی از اونها رو حذف کردن تا به قول معروف به قالیباف رسید. اینکه در این شرایط اینو متوقف کردن، خود قالیباف که از لحاظ فکری، از لحاظ ایدئولوژیک که فرق زیادی با خامنه‌ای نداشت، با دیگر به اصطلاح نیروهای سپاهی و غیره نداشت، همون انسان ها هستن، با همون ایدئولوژی، با همون تفکر، با همون اندیشه و بنیاد میلیتاریستی و به قول معروف سرکوبگر و ایدئولوژی خشنی که دارن. منتها در یک جای دیگه دولت آمریکا میگه خب این ممکنه با ما مذاکره کنه. حالا شخص قالیباف یا گروه همراه با قالیباف یا تفکرش مشابه قالیباف، اون تفکری که شبیه قالیبافه. بنابراین برای اونها مهمه که چه تفکری میتونه اون منافع رو تأمین کنه. خود فرض خیلی اهمیت نداره به نظر من. اینکه حالا صحبت از این میشه که اونها میخواستن فلان فرد رو حتما به اصطلاح به قدرت برسانن، خب اگر اون فرد قابل اون شرایط وجود نداشت که به قدرت برسه، شخص دیگری که تفکر مشابه اون رو داشت به قدرت میرسونن. عرض میکنم مسئله اصلی تفکری که بتونه منافع آمریکا رو تأمین کنه. و الان در موقعیت حاضر اون چیزی که به چشم میاد، حتی اون بخش رادیکالی که دیگه یک زمانی صحبت از به اصطلاح مرگ بر آمریکا و غیره میکردن، هرچند الان اگر هم شعارهاشون رو دارن ولی عملا دیگه به دنبال تفاهم نامه هستن. یعنی میخوان اون تفاهم نامه تدوین بشه، نه به دلیل اینکه اینها منافع مثلا کلی و گسترده ایران رو در نظر میگیرن، به دلیل اینکه منافع خاص خودشون ایجاب میکنه برای ماندنشون، برای بقای خودشون با آمریکا به هر حال به نوعی به تفاهمی برسن که بیشتر از این متضرر نشن، حداقل جونشون به خطر نیفته. بنابراین من فکر میکنم در اینجا دولت آمریکا بیشتر از این که روی تغییر اشخاص متمرکز بشه، روی تغییر اون وضعیتی متمرکز میشه که بتواند بیشتر منافع او براش تامین کنه. واقعا برای ترامپ فرق نداره آقای نقلی احمدی به نظر من که چه خامنه‌ای پدر باشه، چه خامنه‌ای پسر باشه، چه خاتمی باشه، چه قالیباف باشه، چه روحانی باشه.
براش چه فرقی میکنین؟ همشون در یک مجموعه که همشون مرتکب جنایت شدن، همشون به قول معروف دستشون در خونه، ولی برای اون مهمه که کدومشون بهتر میتونه منافع آمریکا رو تأمین کنه و با کمترین هزینه آمریکا امتیازات بیشتری رو بگیرید. مسئله مهمیه که تو با هزینه کمتری بیشترین امتیاز رو بگیری، بیشترین امتیاز رو ندی، بیشترین امتیاز رو بگیری و کمترین هزینه رو داشته باشی. این مسئله مورد معامله برای آمریکاست. وگرنه به قول خودش پرید قرار تا چند روز قبل گفت اگر لازم باشه با خامنه‌ای، با مجتبی خامنه‌ای دیدار میکنم، که یکی دو روز گذشته گفت نه دیداری در کار نخواهد بود. حالا نمیدونم چقدر جنبه تنز در این مسئله وجود داره، ولی برای آمریکا مهم اینه که منافعش تامین بشه. واقعا فرقی نمیکنه در این سیستم چه کسی یا چه نهادی اون منافع رو تامین کنه. هر کسی اون منافع رو تامین کنه، آمریکا دوست داره که اون فرد یا اون نهاد در قدرت باشه با کمترین هزینه برای آمریکا. بسیار ممنون. خانم شما به درستی گفتین مسئله منافع آمریکا هست، اما در جنگی که اتفاق افتاد و خب به هر حال به شکل عیان و پنهان همچنان هم ادامه داره، آمریکا و اسرائیل بودن که این مسئله رو، یه جنگ رو شروع کردن و در عین حال همچنان حالا دارن پیش میبرن. منافعی که یعنی به هر حال ظاهراً اسماً آمریکا و جمهوری اسلامی دارن مذاکره میکنن و آمریکا دنبال منافع خودش هست، اما از یک طرف دیگه اسرائیلی هست که این اسرائیل حتی در شروع جنگ اهدافش تا حدودی با اهداف آمریکا متفاوت بود و هنوز هم داره صحبت از سرنگونی میکنه. فارغ از اینکه من بخوام قضاوت بکنم که شدنی هست یا نیست، دست یافتنی هست یا نیست، به هر حال هدفی بود که رهبرانش گفتن هنوز هم کم و بیش دارن تکرار میکنن. آمریکا بیشتر همونطور که شما فرمودین دنبال تغییر رفتار هست. در واقع ترامپ حالا میگه تسلیم، هر کسی در اون ساختار باشه تسلیم بشه آمریکا باهاش کار خواهد کرد، الزاما دنبال تغییر رژیم نیست. حالا مسئله این است که این مذاکرات داره بین جمهوری اسلامی و آمریکا انجام میشه. چقدر فکر میکنین ملاحظات اسرائیل در این وسط دیده خواهد شد و گنجانده خواهد شد؟ اساسا همین الان هم به نظر میاد، من کار ندارم، ادعاهایی که پشت جلو روی مقامات جمهوری اسلامی میکنن یک جوری میگن که ما الان جز 3-4 ابرقدرت جهان هستیم، به این کار ندارم. پشت صحنه به نظر نمیاد که اینا خیلی مشتاق باشن که امتیازاتی به آمریکا، به آقای ترامپ بدن که این بتونه این رو به عنوان یک توافق بهتر از برجام بفروشه. حالا بتونن یا نتونن کار ندارم، ولی میلشون نیست طبیعتا. آیا میتونن آمریکا میتونه اینقدر تحت فشار قرار بده که بتونه خواسته های یا دغدغه‌های اسرائیل رو هم در طی یک تفاهم یا توافق بگنجانه که اسرائیل همون حس امنیت رو داشته باشه و دست از سر این ماجرا برداره یا نه؟ ببینید اینجا مهمه که نگاه ترامپ به این قضیه چی باشه. یعنی اگر از منظر ترامپ به قضیه نگاه کنیم، خب برای ترامپ مهمه که بتواند این قضیه رو خاتمه بده با عرض کردم با بیشترین امتیازاتی که میتونه به دست بیاره. ولی از طرف دیگر خب اکتر دیگر یعنی اسرائیل وجود داره که ترامپ یعنی ترامپ رو وادار میکنه که ملاحظات امنیتی اسرائیل رو نادیده نگیره، مخصوصا شخص نتانیاهو که به هر حال فارغ از این که در خود اسرائیل قدرت و نقشی داره، به عنوان فردی نزدیک به ترامپ هم شناخته شده، یعنی میتونه مشخصا به عنوان یک فرد تاثیرگذار باشه در بقیه از سیاست‌گذاری‌های خود آقای ترامپ و ممکنه حتی به طور کلان هم بتونه تاثیراتی روی اون داشته باشه. ولی اینکه تا چه اندازه دولت ترامپ بتواند منافع مشترک، مواضع مشترک آمریکایی اسرائیلی رو پیدا کنه، محور آمریکا اسرائیل رو پیدا کنه که جمهوری اسلامی مجبور به قبول اون وضعیت باشه، یک بخشش برمیگرده به اینکه ترامپ تا چه اندازه در خود این مذاکرات یا در روند تدوین این به اصطلاح آیین نامه چقدر این تفاهم نامه چقدر
پافشاری میکنه تا چه اندازه بر مواضع خودش و مواضع مشترک با اسرائیل تاکید میکنه. خب یک بخشش برمیگرده به خود آمریکا، یک بخشش برمیگرده به تحولاتی که تا حدی مستقل از مسئله آمریکاست. به عنوان نمونه همین مسئله حزب الله لبنان، اینکه حتی خود دولت لبنان هم دیگه صدای اعتراضش بلند شده به خاطر مداخلاتی که جمهوری اسلامی در لبنان داشته و از طرف دیگر یکی هم برمیگرده به فعالیت دولت اسرائیل به این شیوه نیست که فقط نظاره‌گر باشه و خب مشخصه از موضع بی‌طرف اقدام نمی‌کنه، ولی فقط نظاره‌گر نیست. یعنی الان دولت آقای نتانیاهو، حتی مخالفان داخلی نتانیاهو، احزاب مخالف نتانیاهو، گروه‌ها و رقبای سیاسی نتانیاهو که گاهن برخی از اونها از خود نتانیاهو رادیکال‌تر هم هستن، اونها هم سعی می‌کنن بالادیگری در درون آمریکا، در ساختارهای قدرت آمریکا اون نفوذ رو داشته باشن که فشار مشخصی به ترامپ بیاد که دست به مذاکره، دست به تدوین تفاهم‌نامه‌ای نزنه که منافع اسرائیل یا حداقل امنیت اسرائیل رو تأمین نکنه. اگر آمریکا چون این چیزی انجام بده، اگر ترامپ چون این تفاهم‌نامه‌ای رو تضمین کنه بدون توجه به خواسته‌های اسرائیل، بدون توجه به منافع و امنیت اسرائیل، در واقع به جرئت میتونم بگم که نمیتونه ادعای برنده بودن رو داشته باشه در این میدان، نمیتونه ادعا کنه که برنده میدان بوده، چون با اسرائیل جنگ رو شروع کردن و خب قاعدتاً باید در این میدان هم در پایان جنگ هم به بخشی از حداقل اون اهداف خودشون دسترسی پیدا کرده باشن. اگر هدف نابودی جمهوری اسلامی برای اسرائیل تحقق پیدا نکنه، حداقلش باید این امتیاز، این هدف تحقق پیدا کنه که تضمینی امنیتی قوی از سوی آمریکا، متحد اصلی اسرائیل، برای اسرائیل به وجود، یعنی تضمین امنیتی از سوی آمریکا باید وجود داشته باشه که اسرائیل احساس کنه که در این نبرد، در این جنگ در حال بازنده نبوده. و من فکر میکنم با توجه به اون تأثیری که اسرائیل داره، در نهایت شخص ترامپ مجبور ملاحظه اسرائیل رو داشته باشه. هر چند صحبت از این هست که خب بین نتانیاهو و ترامپ تنش لفظی صورت گرفته و به نوعی بین اینها تنش به وجود اومده، ولی این به این معنا نیست که دولت آمریکا در نهایت فقط منافع آمریکا رو در پیش خواهد گرفت، چون این میتونه برای خود آمریکا به عنوان یک پیشینه که نسبت به دوستان استراتژیک خودش صادق نیست، میتونه چون این پیشینه خطرناکی درست کنه، کما که الان بین اروپایی هم خب نوعی سوء ظن نسبت به عمل کرده آمریکا وجود داره، در بین ناتو هم همچین چیزی شکل گرفته، در کشورهای عربی هم چون چیزی شکل گرفته. برای پاک کردن چون این سابقه دولت آمریکا دیگه متحد استراتژیک خودش در خاورمیانه، یعنی نتانیاهو، یا بهتر بگم دولت اسرائیل به طور کلی رو نمیتونه فدا کنه. بنابراین در نهایت این تفاهم نامه باید بخشی از نیازها یا انتظارات دولت اسرائیل رو پاسخ بده. خب آیا به نظر شما، چون خانم مروتی مسئله حالا اسرائیل یک طرف داستان هست، کشورهای منطقه هم هستن، الان این کشورهای منطقه جمهوری اسلامی رو خطر خیلی جدی‌تری نسبت به سابق میدونه، یعنی سابق لفظاً تهدید میکرد، الان واقعا موشک زد، همین الان داره موشک میزنه. آیا واقعا آمریکا انقدر اهرم فشار داره در رابطه با یک جمهوری اسلامی که 40 روز هم باش جنگت نتونست، واقعیتش که نتونست، حداقل تا الان نتونسته که اون اهدافی که مطرح کرده برسه؟ آیا انقدر اهرم فشار داره که بتونه خواست و دغدغه‌های همه اینها رو در قالب یک توافق یا تفاهم بخواد بیاد و بگنجونه و جمهوری اسلامی مجبور بهش بکنه، یا نه اگر یک جایی لازم شد و دید که داستان به هر حال بیخ پیدا کرده، حالا اصلا میگن گلیم خودش از آب بکشه بیرون، خودش با جمهوری اسلامی یک چیزی بکنه و حالا این کشورها خودشون میگن حالا هر کار خواستن بکنن دیگه، خودشون هم سرنوشت خودشون. ممکنه همچین در واقع خبطی های احترام بکنه یا نه؟ خیلی بعیده آقای نخل احمدی. ببینید، شاید اگر بخوایم خیلی ساده به قضیه نگاه کنیم بگیم خب ترامپ ممکنه هر چیزی از چون خانم ببخشید خانم مروتی، عذر میخوام چون این طرف جمهوری اسلامی هم هست، حداقل در محاسبات خودش میگه من شکست نخوردم، حتی جنگ دیگه هم باشه من میتونم تحمل بکنم و هضمش بکنم.
مسئله که آیا آمریکا بتونه یا نتونه، یک طرف از یک طرف دیگه جمهوری اسلامی بپذیره یا نپذیره هم هست. وقتی دید مثلا این که بگیم جمهوری اسلامی عرض کردم جمهوری اسلامی پیروز میدان نشده آقای نقل احمدی. من فکر می‌کنم جمهوری اسلامی خیلی زخمی شد. فقط یک مسئله ببینید خیلی ساده عرض می‌کنم، جمهوری اسلامی شکل تقریبا نمیخوام اغراق کنم، اگر بخوام منطقی به قضیه نگاه کنم، جمهوری اسلامی الان مثل به اصطلاح بادکنکی که باد شده، یعنی از درون واقعا دچار مشکل شده. ببینید اصلا مسئله عدم مشروعیتش به کنار، اینکه از لحاظ اقتصادی جمهوری اسلامی واقعا دیگه به مرحله رسیده، از همین ابتدا دیگه اعتراضات کم داره خودش رو نشون میده از همون شهرهای مختلف، از اعتراض دانش آموزان گرفته نسبت به بی‌برنامگی و بی‌کفایتی حکومت در سطح آموزشی که کم شکل گرفته، تا اعتراضات گروه‌های مختلف که الان خیلی کم خیلی محدود به خاطر اون فضای سرکوبی که وجود داره این اعتراضات شکل گرفته و میتونه بیشتر و بیشتر بشه تا اون چیزهایی که فعلا ما ندیدیم. یعنی ببینید آثار جنگ اونجوری نیست که یک روز نشون داده بشه بگیم خب فلان ساختمان و فلان کارخانه و غیره ویران شدن دیگه همینه. نه، آثار طولانی مدت اونو ما واقعا در اقتصاد خواهیم دید، در حوزه سیاست خواهیم دید، در حوزه مسائل اجتماعی خواهیم دید. یعنی نتیجه این رو باید مدت‌ها بعد مورد بررسی قرار بدیم. اینکه جمهوری اسلامی هنوز صحبت از اون شهرهای موشکی و به قول معروف اینها میکنه، مثل همون بادکنکی که باد شده، ولی عملاً جمهوری اسلامی الان واقعا با چالش مواجهه. اینقدر باید واقع بین باشیم که بگیم خب جمهوری اسلامی با این وضعیت باز نمیگیم داره از بین میره، چون وجود داره، با وجود انحطاط هم میتونه مدت‌ها تداوم داشته باشه، ولی این موجودی که در حال انحطاط، در حال فروریزش، در حال به اصطلاح پوسیده شدن میتونه مدت‌ها دوام داشته باشه. آمریکا با چنین موجودیتی که این وضعیت رو داره، منطقی نیست که بیاد اون قدرت، چون آمریکا بمباران نشد، آمریکا بخش مهمی از ساختاش مورد حمله قرار نگرفت، آمریکا از پایگاه‌های خودش در منطقه خاورمیانه خارج نشد، آمریکا بخش دیگری از نیروهاش رو وارد خاورمیانه کرد، آمریکا ملاحظات امنیتی کشورهای به اصطلاح متحدش مثل کشورهای عربی رو گشت دچار تغییر و تحول کرد، ولی این باعث نشد که اونها از آمریکا روی گردانند و مثلا فقط به چین و روسیه به هر حال بپیوندن. اتفاقا اونها انتظار حمایت بیشتری از آمریکا رو داشتن. یعنی آمریکا در چنین مرحله‌ای بیشتر مسئولیت پیدا کرده، مسئولیت در برابر رقبا، در برابر دوستان، متحدانی که ازش انتظار مسئولیت پذیری و همکاری داشتن. در چنین موقعیتی بیاد چنین کاری انجام بده. مثلا به عنوان نمونه اگر بخوایم بر اساس اون پیش‌فرض شما صحبت کنیم، باید آمریکا بگه خب مسئله تنگی هرمز اصلا حل و فصل نمی‌کنم، من با ایران رفع مخاصمه می‌کنم. ولی مسئله تنگی هرمز حل و فصل نشه که دیگه آمریکا نخواهد بود، که دیگه آمریکا نمیتونه بگه من در این جنگ پیروز شدم، مجبور مسئله تنگی هرمز رو حل و فصل کنه. چون اگر جمهوری اسلامی هم در این مرحله باش به رفع تخاصم برسه، کشورهای منطقه‌ای که متحدش بودن از این اتحاد جدا میشن. بنابراین آمریکا برای اینکه بتواند اون هژمونی، وقتی میگیم هژمونی مجموعه‌ای از اون به اصطلاح مسئله اقتصادی، سیاست، امنیت، مسائل ژئوپلیتیک و همه اینها است، برای اینکه هژمون خودش رو حفظ کنه مجبور متحدان خودش رو راضی نگه داره، از اسرائیل گرفته تا به اصطلاح کشورهای عربی منطقه تا کشورهای اتحادیه اروپا تا ناتو، باید اونها رو به هر حال راضی نگه داره. حتی همونطور که جمهوری اسلامی مجبور نیابتی هاش مثل حزب الله لبنان و مثلا هشت شعبی و غیره رو و حتی در درون برخی از اون طرفداران خودشون نگه داره. یعنی اینجوری نیست که این دوتا به راحتی بتوانند به سادگی به تفاهم برسن و همه چیز تموم بشه. تازه به تفاهم هم اگر برسن، یعنی تفاهم نامه هم تدوین بشه، باید بیان روی مسائل اصلی و کلان و مهم، یعنی مسئله به اصطلاح برنامه هسته‌ای تازه شروع خواهد شد، یعنی روی اون باید بیان دیگه متمرکز بشن. این به این معنی نیست که در یک تفاهم نامه ساده همه چیزو حل و فصل کنن. در این تفاهم نامه اینها به نتیجه میرسن جنگ رو متوقف میکنیم، ولی به معنای حل مشکلات نیست. جنگ رو متوقف میکنیم،
رفع مشکلات و راه حل برای اونها به بد موکول میشه که واقعا نمیدونیم برای این راه حل، برای این مشکلات چه راه حل هایی در چه زمانی و در چه مقیاسی میتونه وجود داشته باشه. بنابراین آمریکا، حتی ترامپ علیرغم اینکه یک فردیه که خیلی خب قابل پیش بینی نیست، حتی اون هم نمیتونه چون این تصمیم گیری داشته باشه و چیزی بدتر از برجام و به هر حال تدوین کنه بعد اعلام پیروزی کنه. خود طرفداران ترامپ میتونن به راحتی اونو مورد سوال و مورد پرسش و اساساً کارش رو زیر پرسش قرار بدن. بنابراین اختیارات اون این اختیارات نامحدود و جمهوری اسلامی داره که میتونه هر کاری انجام بده و مسئولیت پذیر نیست، ولی ترامپ حداقل در اون ساختار دموکراتیک قادر به انجام چنین چیزی نخواهد بود به نظر من. بله، من دقیقا منظورم از اینکه جمهوری اسلامی ادعا میکنه دقیقا ادعای جمهوری اسلامی هست، یعنی روی کاغذ وقتی که استدلال بشه به هیچ عنوان جمهوری اسلامی نه تنها پیروز نیست، بلکه اگر بخوایم در واقع منصفانه نگاه بکنیم ضرباتش خیلی ضربات جدی‌تری خورده. اما این ادعا رو میکنه، این در واقع اعتماد به نفس رو در بیانات یک سری از رهبرانش هم میبینیم و خب به هر حال اینها احتمالاً یک مقدار تاثیر داره نهایتاً در تحلیل. کاملا با حرف شما موافقم. خانم مروتی، یک سوال میخوام از شما بکنم، من دو سه دقیقه بیشتر وقت ندارم. اگه کسی این سوال از من بکنه من جواب نمیدم، یعنی نمیدونم چی بگم راستش، ولی از شما این سوال رو میپرسم، امیدوارم شما به من جواب بدین که 6 ماه آینده شده، از همین الان فرض کنید 6 ماه آینده است، فکر میکنین که داستان به کدام سمت رفته؟ جمهوری اسلامی سرنگون میشه، یک توافق اتفاق میفته، یا نه همین وضعیت نه جنگ و نه صلح و بلا تکلیف که الان هست ادامه خواهد داشت؟ سوال خیلی سختی آقای نقل احمدی، حقیقتا سوال سختی. اگر مثل آرزو کنیم، اگر آرزوی خودمون باشه که آرزو می‌کنیم جمهوری اسلامی باشه، این آرزویی که همه ما داریم، ولی خب اگر بخوایم بر اساس واقعیت‌ها، فکتایی که وجود داره، من فکر می‌کنم در 6 ماه آینده جمهوری اسلامی اگر هم وجود داشته باشه خیلی ضعیف شده. یعنی جمهوری اسلامی ضعیف شده از این لحاظ که واقعا توانایی پاسخگویی به اون همه بحران مخصوصا اقتصادی رو نخواهد داشت. حالا ممکنه سرکوبش هم بیشتر و بیشتر بشه، ولی ضعیفتر و ضعیفتر شده. و ولی اینکه برای ترامپ چه اتفاقی میفته فکر می‌کنم در 6 ماه آینده هم با توجه به اینکه خب دیگه مسئله به قول معروف انتخابات میان دوره‌ای، اگه اشتباه نکنم تمام شده یا غیره، ترامپ اگر در این مرحله اینها به نتیجه نرسن به احتمال بسیار کم این جنگو دوباره شروع خواهد کرد، چون گفته تهدید کرده که مدت 60 روزه یک مدت به اصطلاح بی انتها نیست و اساسا اون هم خاتمه پیدا میکنه. در 6 ماه آینده فکر نمی کنم وضعیت جمهوری اسلامی بهتر از امروزی باشه که هست، ولی در مورد اینکه سقوط کنه یا غیر، من تصورم بر اینه که جمهوری اسلامی ضعیف شده ولی باقی خواهد ماند. اما اگر هرچند نباید قاعدتاً ما پیش بینی کنیم، کار ما اساساً پیش بینی نیست، نهایتش میتونیم بر اساس برآورد داشته باشیم از اون چیزی که اتفاق میفته. اما اگر سرکوب ها و فشار اقتصادی همینجوری ادامه پیدا کنه، من فکر میکنم که مردم به احتمال بسیار زیاد ممکنه دست به خیز شایی بزنن. امیدوارم که برآورد من اشتباه باشه و جمهوری اسلامی سقوط کرده باشه. بی نهایت سپاسگزارم سرکار خانم لیلا مروتی، تحلیلگر سیاسی که با ما همراه بودین در این قسمت از برنامه گفتمان. کاملا با شما موافق هستم، وضعیت واقعا به یک شکلی هست که فردا رو واقعا نمیدونیم چه هست. یعنی داریم الان بر اساس یک سری فکت ها و خبرها و اتفاقات صحبت میکنیم که فردا ممکن هست اینها دیگه موضوعیت نداشته باشن، کسی حرفی بزنه، اقدامی انجام بشه و کاری بشه که شرایط اصلا کاملا متفاوت باشه و مسیر به سمت دیگر بره. بینهایت ممنونم خانم مروتی، محبت کردن که همراه من بودین در این قسمت از برنامه گفتمان. امیدوارم در برنامه آینده باز هم توفیق بشه در خدمت شما باشم و از شما خداحافظی میکنم و همچنین شما بینندگان عزیز وقت دیگری نداریم، به همراه خانم مروتی از شما خداحافظی میکنم و تا شنبه آینده همه شما رو به خداوند بزرگ و منان میسپارم. خدا یار و نگهدار شما.